فصل چهارم علت نزاع‌ها و دعواهایی که در میان شما وجود دارد چیست؟ آیا علت آنها خواهش‌های نفسانی شما نیست؟ خواهش‌هایی که در تمام اعضای بدن شما در جنگ و ستیز هستند؟ شما در حسرت چیزهایی هستید که ندارید. برای آن حاضر دیگران را بکشید. حسد می‌ورزید. ولی نمی توانید آنچه را که می خواهید به دست آورید. پس با یکدیگر به جنگ و نزاع می پردازید. شما آنچه را که می خواهید ندارید چون آن را از خدا نخواسته اید. اگر از خدا هم بخواهید دیگر حاجت شما برآورده نمی شود چون با نیت بد و به منظور ارضای هوس‌های خود آن را می طلبید. ای مردمان خاطی و بی‌وفا، آیا نمی‌دانید که دلبستگی به این دنیا دشمنی با خداست؟ هر که بخواهد دنیا را دوست داشته باشد خود را دشمن خدا می‌گرداند. آیا تصور می‌کنید کلام خدا بی‌معنی است وقتی می‌فرماید خدا به آن روحی که خود در دل انسان قرار داده به شدت علاقه دارد و نمی‌تواند تمایل انسان را به چیزی جز خود تحمل نماید؟ اما فیضی که خدا می‌بخشد از این هم بیشتر است، چون کلام او می‌فرماید خدا با متکبران مخالفت می‌کند و به فروتنان فیض می‌بخشد. پس از خدا اطاعت کنید و در مقابل ابلیس مقاومت نمایید تا از شما بگریزد. به خدا تقرب جویید که او نیز به شما نزدیک خواهد شد. ای گناهکاران دست‌های خود را بشویید، ای ریاکاران دل‌های خود را پاک سازید، ماتم بگیرید و گریه و ناله کنید. خنده شما به گریه و شادی شما به غم مبدل شود. در پیشگاه خدا فروتن شوید و او شما را سرفراز خواهد ساخت. ای برادران از یکدیگر بد نگویید. کسی که به برادر خود بد گوید و یا نسبت به او داوری کند از شریعت بد گفته و آن را محکوم ساخته است. اگر نسبت به شریعت داوری کنی تو داور شریعت شدی و نه به جا آورنده آن. قانونگذار و داور یکیست، یعنی همان کسی که قادر است انسان را نجات بخشد یا نابود سازد. پس تو کیستی که درباره همسایه خود داوری میکنی؟ ای کسانی که میگویید امروز یا فردا به فلان شهر میرویم و در آنجا تجارت میکنیم و سود فراوان میبریم، ولی نمیدانید فردا چه خواهد شد. حیات شما مثل بخاری است که لحظه‌ای دیده می‌شود و بعد از بین می‌رود. در عوض آن شما باید بگویید اگر خدا بخواهد ما زنده می‌مانیم تا چنین و چنان کنیم. شما از خودستایی لذت می‌برید و این صحیح نیست. بنابراین کسی که بداند نیکی چیست و نیکی نکند گناه کرده است.